اگر دنبال یه ایردراپ بهتر از داگز و همستر و اینجور ایردراپ هستی، توی این ویدیو میخوام راجع به ایردراپ شرکت سونی صحبت بکنم که با فعالیت روی شبکه سونیوم میتونیم این ایردراپ رو دریافت کنیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باش. سلام، محمد علی ناری هستم. خوش اومدین به این ویدیو. خب قبل از اینکه من بخوام راجع به ایردراپ شرکت سونی صحبت بکنم، میخوام راجع به کلیت ایردراپ ها صحبت بکنم. همونطور که الان میدونید ایردراپ های تلگرامی خب ترندن و خب بیشتر ایردراپ هایی که الان میبینید ایردراپ های تلگرامی هن. قبل از اینکه این ایردراپ ها ترند بشن، ایردراپ هایی که میشد شرکت کرد و توی اونها فعالیت کرد ایردراپ هایی بودن که لایه 2 اتریوم بودن. یعنی شما به شبکه‌های لایه 2 اتریوم یه مقدار سرمایه واریز می‌کردین روی شبکه لایه دوم اتریوم که حالا مثلا اون شبکه میتونه شبکه آربیتروم باشه، میتونه اپتیمیزم باشه یا شبکه‌های دیگه‌ای که بودن، میتونستید روی اون شبکه‌ها فعالیت بکنید و با فعالیتی که روی اون شبکه‌ها انجام میدادید به شما ایردراپ تعلق می‌گرفت. و ایردراپی که به اون شکل داده میشد ایردراپ‌های بهتری بود و مبالغ بهتری رو ایردراپ میدادن. و ایردراپایی که الان شما توی تلگرام می‌بینید خب اکثرا مبالغشون کمه، غیر از ناتکوین که خب یه مبلغ خوبی رو ایردراپ داد. ایردراپایی که جدیداً توی تلگرام دارن ایردراپشون رو پرداخت میکنن مبلغ بالایی رو ایردراپ نمیدن. دلیلش هم اینه که خب تعداد افراد زیادی توی این ایردراپ شرکت میکنن و خب اون مقدار ایردراپی که میخواد تقسیم بشه بین افراد به هر فرد مقدار کمتری میرسه قاعدتاً، چون خیلی آسونه همه میتونن شرکت بکنن و انجام این ایردراپ سخت نیست. اما ایردراپ های لایه 2 اتریوم یه مقدار سخت بود. هم شما باید هزینه می‌کردین تو این ایردراپ ها برای اینکه روی اون شبکه فعالیت بکنید و بعد یه سرمایه رو می‌بردین، و همین که شما برای فعالیت روی اون ایردراپ ها یه مقدار باید با فضای کریپتو آشنا می‌بودین و خب باید کار با حوزه دیفای و یه مقدار بلد می‌بودین تا بتونید توی این حوزه فعالیت بکنید و بتونید از طریق شبکه‌های لایه 2 اتریوم ایردراپ بگیرید. که خب ایردراپ هایی که توی شبکه لایه 2 اتریوم به افراد داده شد، من میتونم به ایردراپ شبکه آربیتروم، شبکه اپتیمیزم، شبکه استارکنت و همچنین شبکه زد کیسین اشاره بکنم که این شبکه ها به افرادی که توی شبکهشون فعال بودن ایردراپ دادن. حالا این افراد برای اینکه شامل اون ایردراپ بشن چیکار کردن و چه فعالیتی انجام دادن؟ ببینید، برای اینکه توی شبکه‌های لایه 2 اتریوم شما بتونید ایردراپ بگیرین، باید روی اون شبکه فعالیت داشته باشین و یه مقدار سرمایه واریز بکنید. خب مثلا توی شبکه آربیتروم اگر شما می‌خواستین ایردراپش رو دریافت کنید، باید از شبکه اتریوم به شبکه آربیتروم سرمایه واریز می‌کردین، یعنی این مقدار از اتریوم‌های خودتون رو از شبکه اتریوم به شبکه آربیتروم انتقال میدادین و اونجا روی شبکه آربیتروم فعالیت انجام میدادین و نهایتاً به خاطر فعالیتی که شما انجام میدادین به شما ایردراپ میداد. که خود من هم از شبکه آربیتروم و شبکه استارکنت تونستم ایردراپش رو دریافت کنم و شبکه زد کیسینگ هم به همین شکل. منتها شبکه زد کیسینگ به تمام افراد ایردراپ نداد و خب این رو هم میخوام بگم که در واقع شما ممکنه یه فعالیتی انجام بدین و اون شبکه بهتون ایردراپ نده. به طور مثال شبکه زد کیسینگ 7 میلیون یوزر داشتش، اما از این 7 میلیون فقط به 700,000 نفر ایردراپ داد و فقط به افراد برتر ایردراپ داد، افرادی که خیلی هزینه کرده بودن و تراکنش‌های خیلی زیادی زده بودن و تراکنشاشون حجمای بالایی بود و اونها فقط تونستن از شبکه زد کیسینگ یه ایردراپی رو بگیرن و افراد دیگه خب خیلی ها نتونستن ایردراپ شبکه زد کیسینگ رو بگیرن با اینکه فعالیت انجام داده بودن. خود من هم رو شبکه زد کیسینگ فعالیت انجام داده بودم و هزینه هم کرده بودم. فکر می‌کنم هول و هوش $100 فقط هزینه فی شبکه من داده بودم، اما به من ایردراپی تعلق نگرفت رو شبکه زد کیسینگ. و خب میخوام بگم که تمام این شبکه ها شما نمیتونید ازش ایردراپ هم بگیرین. ممکنه مثل شبکه زد کیسینگ یه همچین اتفاقی بیفته و خب ایردراپش رو هم نگیرین. و اگر شما میخواین ایردراپ های به این شکل رو شرکت بکنید، خب اینو باید در نظر بگیرید که ممکنه یه هزینه بکنید و اون هزینه بهتون بر نگرده و خب روی شبکه های مختلف سرمایه بیارین، هزینه تراکنش شبکه بدین و اون هزینه برای همیشه بره و شما هم ایردراپش رو نگیرین. این ایردراپ هایی که روی شبکه لایه 2 اتریوم داده میشن معمولا ایردراپ های احتمالی هن و خب هیچ قطعیتی نداره که اون ایردراپ به شما داده بشه و خب خود شبکه هم نمیاد بگه که من به افرادی که فعال هستن روی شبکه هم ایردراپ میدم، اما معمولا ایردراپ پرداخت میکنن و افرادی که روی این شبکه ها فعال هستن میتونن ایردراپ این شبکه ها رو بگیرن. حالا من این مقدمه رو گفتم تا ما بریم سراغ شبکه سونیوم. شرکت سونی اخیراً شبکه خودش رو راه اندازی کرده به اسم سونیوم و خب شرکت سونی هم شرکت معتبری، همه میشناسینش
و میتونیم امیدوار باشیم که ایردراپ هم بده و اگر ایردراپ بده میتونه ایردراپ خوبی رو به افراد پرداخت بکنه. پس پیشنهاد میکنم حتما توی این ایردراپ شرکت بکنید، چون ارزشش رو داره و میتونه به شما ایردراپ خوبی رو بده. اما خب همونطور که گفتم این شبکه ها ایردراپشون احتمالیه و 100% نیست، اما ارزش این رو داره که شما توی این شبکه فعالیت بکنید تا بتونید شامل ایردراپش بشین، چون این شبکه ها وقتی ایردراپ میدن ایردراپ های خوبی رو میدن و مبالغ بالایی رو ایردراپ میدن. به طور مثال کمترین مبلغی که توی شبکه آربیتروم ایردراپ داده شد $1000 بود و شما میتونستید با یه مقدار فعالیت روی شبکه آربیتروم این مقدار ایردراپ رو دریافت کنید. پس روی شبکه سونیوم هم من پیشنهاد میکنم که فعالیت بکنید. البته الان شبکه سونیوم رو حالت تستنت و هنوز مینتش لانچ نشده و فعالیت توی شبکه تستنت هم رایگانه، شما میتونید به صورت رایگان فعالیت بکنید. اما وقتی شبکه مینت سونیوم هم بیاد باید داخل شبکه مینت هم فعالیت بکنیم تا شامل ایردراپش بشیم. پس اگر میخواید رو شبکه سونیوم فعالیت بکنید اینو بدونید که وقتی مینت این شبکه لانچ بشه رو اون هم باید فعالیت بکنید تا شامل ایردراپ این شبکه بشین. خب از اینجا به بعد من میام روی سیستم تا ببینیم که برای فعالیت روی شبکه سونیوم باید چه کاری انجام بدیم. خب این وبسایتی که میبینید وبسایت سونیومه. برای اینکه ما روی شبکه سونیوم فعالیت بکنیم نیاز به کیف پول متاماسک داریم. اگر کیف پول متاماسک رو ندارین از طریق سایت متاماسک نصب بکنید. نصبش خیلی راحته مثل سایر کیف پول ها. بعد از اینکه خب نصبش میکنید اون کلمات ریکاوری که به شما میده رو یک جا ذخیره بکنید و نهایتا برای استفاده اینجا به شما کیف پول رو نشون میده و میتونید از کیف پول متاماسک استفاده بکنید. خب برمیگردیم توی وبسایت سونیوم. یکی از کارهایی که نیاز ما برای فعالیت روی شبکه سونیوم انجام بدیم اینه که ما تو دیسکورد این پروژه عضو بشیم. خب من روی نماد دیسکورد کلیک میکنم. خب الان سرور دیسکورد سونیوم رو برای من آورده. من روی کامپلیت کلیک میکنم. اینجا رو هم تایید میکنم. اینجا روی وریفای کلیک میکنم. یه کد کپچایی که من باید حلش بکنم. خب الان برای من امکانات سرور دیسکورد سونیوم رو باز کرد. توی این سرور نیازه که یه مقدار فعالیت داشته باشین تا لول اکانت شما داخل سرور دیسکورد سونیوم بالا بره. مثلا توی قسمت ویتینگ روم میتونید یه مقدار فعالیت داشته باشین، حالا چت بکنید و با افراد مختلف ارتباط برقرار بکنید. توی این قسمت GM هم در واقع فقط نیازه که شما تایپ بکنید GM یا GN. همونطور که گفتم با فعالیت توی ویتینگ روم شما میتونید لول اکانتتون رو توی سرور دیسکورد بالا ببرین و دسترسی های بیشتری توی سرور سونیوم پیدا بکنید که خب من فعلا برای اینکه زمان ویدیو طولانی نشه از این قسمت میگذرم. قسمت بعدی که شما باید توی سونیوم انجام بدین قسمت بریجه. اینجا شما از شبکه سپولیا به شبکه میناتو باید یه تراکنش انجام بدین. در واقع دارایی که روی شبکه سپولیا دارین رو ببرین شبکه میناتو. حالا اینجا من یه توضیحی بدم. ببینید چون روی تستنته هر چیزی که ما روی شبکه سپولیا داریم در واقع یه ارزیه که واقعی نیست، یعنی کاملا یه چیز تستیه و هیچ ارزشی نداره. و اینکه حالا شما چطوری روی شبکه سپولیا یک ارز دیجیتال دریافت کنید من حالا جلوتر توضیح میدم. کاری که ما میخوایم اینجا بکنیم میخوایم داراییمون رو از شبکه سپولیا به شبکه میناتو انتقال بدیم و اینجا فقط صرفا ما داریم داراییمون رو از یک شبکه بلاکچینی به یک شبکه بلاکچینی دیگه انتقال میدیم که خب ما الان این کار رو داریم روی تستنت انجام میدیم و هر وقت مینت شبکه سونیوم اومد این کار رو ما روی مینت شبکه باید انجام بدیم. اون موقع ما باید از شبکه اتریوم یه بریج بزنیم و دارایی از شبکه اتریوم که در واقع روی اون پول واقعی داریم، روی اون ارز دیجیتال واقعی داریم انتقال بدیم. حالا برای اینکه ما روی شبکه سپولیا دارایی داشته باشیم و یه مقدار ارز دیجیتال رایگان برای تستنت دریافت کنیم دو تا سایت هست که میتونیم ازش استفاده بکنیم. یکی این سایته که خب من لینکش رو براتون میذارم و لینک تمام اینها توی کانال تلگرام قرار میگیره. لینک تمام سایت هایی که الان
توی این ویدیو داره بررسی میشه تمامش توی کانال تلگرام قرار میگیره. و بعدی هم این سایت هستش که خب از اینجا هم ما میتونیم یه مقدار ارز دیجیتال رایگان برای تستنت دریافت کنیم. اینجا شاید براتون سوال بشه که الان روی متامسک خودتون شبکه سه‌فولیا رو نداریم. خب برای اینکه شبکه سه‌فولیا رو اضافه بکنید و بتونید از شبکه سه‌فولیا این انتقال رو انجام بدین، کافیه به خود سایت سونیوم مراجعه بکنید. توی قسمت بریج به طور مثال من الان کیف پولم رو روی شبکه اتریوم قرار میدم، مینت اتریوم، و به سایت کانکت میشم. اینجا خود سایت شبکه منو از مینت اتریوم به شبکه سه‌فولیا تغییر میده و اگر این شبکه رو روی کیف پولتون نداشته باشین، به جای سویچ نتورک اد نتورک میاد و شما باید این شبکه رو به کیف پولتون اضافه بکنید. حالا من چون شبکه رو از قبل اضافه کردم، اینجا سویچ نتورک رو میزنم. الان شبکه من به شبکه سه‌فولیا تغییر کردش. خب حالا من میخوام یه مقدار از ارزهای دیجیتالم رو از روی شبکه سه‌فولیا به شبکه میناتو انتقال بدم. همونطور که گفتم از یکی از این دو تا سایت میتونم کمک بگیرم که به من اتریوم رایگان رو شبکه سه‌فولیا بده. کافیه من اینجا آدرس کیف پول خودم رو کپی کنم و اینجا واردش بکنم و نهایتا روی کانتینیو میزنم. اینجا خب نوشته که اتریوم به من میده روی شبکه سه‌فولیا. روی کانتینیو میزنم. الان برای من نوشته که روی مینت اتریوم من موجودی ندارم و به دلیل اینکه روی مینت اتریوم موجودی ندارم، برای من این مقدار ارز دیجیتال رایگان رو ارسال نمیکنه. این ارور رو برای شما هم ممکنه نشون بده. اگر نشون داد، خب کافیه یه مقدار اتریوم به کیف پولتون واریز بکنید. الان مقدار اتریومی که من روی کیف پولم دارم کمه، پس یه مقدار واریز میکنم و بعد از واریز این کار رو انجام میدم. این رو هم من بگم که این درخواستی که الان از ما کرده صرفاً میخواد مطمئن بشه که این ولت یه ولت واقعیه و ولت فعالی هستش و هزینه‌ای قرار نیست بکنیم. فقط یک مقدار اتریوم داخل کیف پولمون نگه می‌داریم روی شبکه مینت که بتونیم روی شبکه سه‌فولیا اتریوم رایگان دریافت کنیم. خب الان برای من اتریوم واریز شد. من یک بار صفحه رو رفرش میکنم. دوباره اینجا آدرس رو وارد میکنم. خب الان قبول کرد که این کار رو انجام بده. اینجا نوشته که اگر من یه توییت بزنم، به جای اینکه به من 0.05 اتریوم بده، 1/10 اتریوم میده که خب من حالا چون یه مقدار قبلا اتریوم دارم روی شبکه سه‌فولیا نیاز ندارم، ولی اگر شما نیاز داشتین که مقدار بیشتری اتریوم دریافت کنید، بهتره یه توییت بزنید و لینکشو اینجا وارد بکنید تا حالا اتریوم بیشتری بگیرید. من روی این دکمه میزنم تا به اندازه 500 اتریوم به من واریز کنه. خب ممکنه همچین اروری به شما بده و بنویسه که 12 ساعت دیگه دوباره این کار رو انجام بدین تا براتون واریز بکنه. اگر همچین اروری داد و نوشت که 12 ساعت دیگه برگردین، شما از سایت بعدی استفاده بکنید. سایت بعدی هم این سایت که من لینک این سایت هم داخل کانال تلگرام میذارم. اول روی اینجا باید کلیک بکنید تا ثبت نام بکنید و اگر هم اکانت دارید میتونید لاگین بکنید. خب من قبلا ثبت نام کردم، ثبت نامی ساده است. روی این گزینه میذارم تا لاگین بکنم. اینجا هم برای ثبت نام کردن یا لاگین کردن هم میتونید از جیمیل خودتون استفاده بکنید، هم میتونید روی ساین اپ کلیک بکنید تا با ایمیل خودتون یه اکانت بسازین. خب من روی لاگین کلیک میکنم چون قبلا اکانت ساختم. اینجا آدرس ولت خودم رو وارد میکنم. نهایتا روی دکمه سند میزنم. خب الان بابت کپچا به من ارور داده. من یه بار صفحه رو رفرش میکنم. دوباره اینجا کپچا رو حل میکنم که حالا چیزی نیاورد حل بکنم. روی سند میزنم و الان به من 1/10 اتریوم
واریز کرد توی شبکه سفولیا. برمیگردیم به این قسمت که بریج رو انجام بدیم. من شبکه رو دوباره سویچ میکنم روی سفولیا. اینجا مقدار اتریومی که میخوام به شبکه میناتو انتقال بدم رو وارد میکنم. به طور مثال من این مقدار اتریوم میخوام به شبکه میناتو انتقال بدم که البته همونطور که گفتم این اتریوم تستیه، هیچ ارزشی نداره. اینجا تراکنش رو تایید میکنم. تقریبا 3 دقیقه زمان میبره تا به شبکه میناتو انتقال پیدا بکنه. خب بعد از اینکه به شبکه میناتو انتقال پیدا کرد، ما شبکه میناتو رو به متامسک خودمون اضافه میکنیم. اینجا اد میناتو رو میزنیم و از شبکه سفولیا سویچ میکنیم به شبکه میناتو. حالا میخوایم یه تراکنش برعکس هم بزنیم، یعنی از شبکه میناتو یه مقدار اتریوم به شبکه سفولیا انتقال بدیم که یه تراکنش برعکس هم ثبت کرده باشیم. به طور مثال من این مقدار اتریوم رو به شبکه سفولیا انتقال میدم. خب فعلا دیگه با این سایت کاری نداریم. میریم سراغ سایت بعدی. توی این سایت ما هم میتونیم سواپ انجام بدیم، هم میتونیم لیکویدیتی ایجاد بکنیم. من ولت خودم رو به این سایت کانکت میکنم. خب اول روی این سایت سواپ میزنم تا یه مقدار از اتریوم ها رو به تتر تبدیل بکنم. اینجا سواپ رو تایید میکنم. بعد از اینکه سواپ رو انجام دادم، اد USDT تو ولت رو میزنم تا تترهای من رو روی ولت نشون بده. الان من اگر ولتم رو بیارم، اینجا خب اتریوم های من رو داره نشون میده و اینجا هم مقدار تتری که روی شبکه میناتو دارم. حالا میخوایم یه دونه لیکویدیتی هم ایجاد بکنیم. میریم توی قسمت لیکویدیتی، اد لیکویدیتی رو میزنیم. اینجا یه سمت رو روی اتریوم قرار میدیم، یه سمت هم روی USDT. خب اینجا به طور مثال من 25% رو انتخاب میکنم و اینجا هم میتونم روی فول رنج 50%، 20% یا 10% بذارم. یه توضیح کوتاه راجع به این من نیازه که بدم. اگر شما روی فول رنج بذارین، قیمت اتریوم از 0 تا بی‌نهایت برای شما معامله میکنه. یعنی استخر نقدینگی که تشکیل میدین، وقتی میخواد حالا اتریوم رو خرید و فروش بکنه، از 0 تا بی‌نهایت براتون معامله میکنه و هیچ وقت از استخر بیرون نمیرین، یعنی از استخر پرت نمیشین بیرون. اصطلاحاً راجع به استخرهای نقدینگی من توی یه فایل ویدیویی که الان کاورشو دارین روی صفحه میبینید توضیح کاملی دادم و گفتم که به چه صورت انجام میشه و اونجا راجبش توضیح دادم. اگر دوست داشتین راجع به استخرهای نقدینگی بیشتر بدونید، اون فایل ویدیویی رو ببینید. اما به طور خلاصه اگر بخوام بگم، اگه ما فول رنج رو انتخاب بکنیم، توی تمام قیمت‌های اتریوم خرید و فروش انجام میشه. اگر مثلا 50% رو من انتخاب بکنم، خب قیمتی که برای خرید و فروش اتریوم در نظر میگیره قیمت متفاوته. مثلا اینجا گفته که از $1730 شروع میشه تا $6918، یعنی بازه خرید و فروش اتریوم ما رو این قیمت میذاره. یا اگر روی 20% بذارم، بازه خرید و فروش اتریوم ما رو از 2700 تا 4300 میذاره. و خب این اعداد میتونن تغییر بکنن، دستی هم میتونید این اعداد رو تغییر بدین به این شکل. و البته اینم بگم که قیمت اتریوم الان که من این فیلم رو ضبط میکنم این قیمت ها نیست،
چون این شبکه تستنته خب قطعا قیمت اتریوم هم قیمت واقعی نشون نمیده. الان به طور مثال چیزی که زده قیمت اتریوم رو زده $3450، در صورتی که من الان که این ویدیو رو ضبط میکنم قیمت اتریوم $2330 تقریبا. و حالا درگیر قیمت اتریوم الان نشیم، ما فقط میخوایم یه استخر نقدینگی به طور آزمایشی ایجاد بکنیم و این پولی هم که داریم خب گفتم واقعی نیست، فقط صرفا میخوایم یه استخر نقدینگی ایجاد بکنیم که امتیاز این قسمت رو بگیریم توی تستنت این کار رو انجام داده باشیم. پس خیلی درگیر فول رنج 50%، 20% یا 10% هم نمیخواد بشیم. به طور مثال من میذارم روی 20%. و اینجا هم یه مقدار از تترهای خودم رو مثلا 120 تتر رو میذارم که باهاش این استخر نقدینگی رو تشکیل بده. خودش اینجا یه مقدار اتریوم وارد میکنه برای اینکه این استخر نقدینگی رو تشکیل بده. اینجا روی enable UST میزنم. و حالا روی اد کلیک میکنم. اینجا تایید رو میزنم. خب الان استخر نقدینگی رو برای من تشکیل داد. من برمیگردم اینجا استخری که من تشکیل دادم رو داره به من نشون میده. روش کلیک میکنم. همطور که میبینید اینجا مقدار اتریوم و مقدار تتری که من گذاشتم رو داره نشون میده. اگر بخوام به این مقدار اضافه بکنم خب روی دکمه اد کلیک میکنم و مقداری که میخوام رو اضافه میکنم. و اگرم بخوام این مقدار نقدینگی که اینجا گذاشتم رو برداشت بزنم روی ریموو میزنم تا اون مقدار نقدینگی که دارم رو برداشت بکنم. هم میتونم کلش رو برداشت بکنم، هم میتونم مقدارش رو برداشت بکنم، مثلا یه مقدارش بمونه یه مقدارش رو برداشت بکنم. حالا برای اینکه دوباره تراکنش برداشتم بزنم من به طور مثال 20% رو الان ریموو میکنم. خب مقدار نقدینگی اینجا رو الان کمتر کرد. و به طور خلاصه بگم وقتی ما یه نقدینگی تشکیل میدیم تو حالت واقعی، اگر ما یه نقدینگی تشکیل بدیم و به طور مثال همین استخر نقدینگی رو توی مینت یه شبکه تشکیل بدیم، در واقع سودی که به ما میرسه برای اینه که اون افرادی که دارن ترید میکنن و دارایی خودشون رو تبدیل میکنن، مثلا اتریوم خودشون رو به USDT تبدیل میکنن یا USDT خودشون رو به اتریوم تبدیل میکنن، فی تراکنشی که بابت این تبدیل پرداخت میکنن رو ما میگیریم و صرافی قسمتی از اون فی رو به ما میده و جزء سودی هستش که ما به دست میاریم. و اگر حالا توی حالت واقعی این کار انجام بدیم به ما یه مقدار سود میرسونه که اینجا ما میتونیم کالکت بکنیم. البته خب اینجا الان چون تستنته برای من کالکت رو روشن نکرده که من کالکت بکنم و به شما نشون بدم، ولی تو حالت واقعی و مینت اگر حالا شما استخر نقدینگی تشکیل بدین این کالکت هم براتون روشن میشه. البته بعد یه مدت زمانی، یعنی بعد یه مدتی بگذره، مثلا چند ساعت یا یک روز مثلا بگذره تا یه مقدار سود برای شما جمع بشه و این کالکت براتون روشن بشه تا بتونید یه مقدار اون سودی که گرفتین رو کالکت بکنید و به کیف پولتون اضافه بکنید. خب نقدینگی رو ما توی این سایت ایجاد کردیم، دیگه کاری با این سایت فعلا نداریم. میریم سراغ سایت بعدی. خب توی این سایت هم ما میتونیم سواب انجام بدیم و نقدینگی ایجاد بکنیم. قبل از اینکه من توی این سایت بخوام سواب انجام بدم و نقدینگی ایجاد بکنم اول میرم سراغ این سایت. توی این سایت ما میتونیم توکن درست بکنیم. حالا برای اینکه توکن خودمون رو داشته باشیم توی این سایت من روی get started میزنم، کیف پول متاماسک رو وصل میکنم، از من ایمیلم میخواد که خب من ایمیل رو براش وارد میکنم. یه کد برای ایمیل من ارسال کرده که این کد رو من اینجا وارد میکنم. اینجا پلن رایگانش رو انتخاب میکنم. اینجا هم از من کارت بانکی میخواد که خب من کارت بانکی رو وارد نمیکنم و روی این متن کلیک میکنم. حالا برای اینکه ما یه توکن ایجاد بکنیم توی قسمت کانترکتس
اینجا ما قسمت اکسپلور رو میاریم، اسکرول میکنیم به سمت پایین و اینجا برای توکن دیپلوی رو میزنیم که خب اینجا از من یه اسم خواسته، یه نماد خواسته، یه سری توضیحات خواسته که خب من اسم و نماد و توضیح رو براش مینویسم، یه عکس بعد آپلود بکنم و نهایتا وقتی این اطلاعات رو کامل کردم میام پایین، اینجاها رو نیازی است تغییر بدم و اینجا روی دیپلوی نا کلیک میکنم. فقط اینجا حتما دقت بکنید که چینی که برای شما آورده باشه چین سونیوم باشه. اینجا از من یه تاییدیه میگیره، تاییدش میکنم. الان این توکن رو برای من ایجاد کرد. روی ویو کانترکت کلیک میکنم و در نهایت روی اینجا کلیک میکنم و مقدار توکنی که میخوام رو مینت میکنم. به طور مثال من 100 میلیون عدد توکن مینت میکنم. حالا این مقدار توکنی که ایجاد کردم و میتونم یه مقدارش رو بسوزونم، میتونم یه مقدارش رو ایدراپ بدم، میتونم برای شخصی اون مقداری که میخوام رو ارسال بکنم. به طور مثال من الان میخوام یک مقدار توکن رو برای شخصی ارسال بکنم. میام توی اکسپلور سونیوم، اینجا یکی از آدرس‌های فعالی که الان روی سونیوم فعالیت داره رو آدرسش رو کپی میکنم. به طور مثال این آدرس رو کپی میکنم و روی ترانسفر کلیک میکنم. اینجا اون مقدار توکنی که میخوام به این آدرس ارسال بشه رو وارد میکنم. مثلا 10,000 تا توکن به این آدرس ارسال میکنم. توکن رو حتما ایجاد بکنید روی شبکه سونیوم چون امتیاز بیشتری داره. همچنین به تعدادی از آدرسایی که اینجا توی این سایت میبینید ارسال داشته باشین که امتیاز بیشتری دریافت کنید. حالا برمیگردم این سایت تا اینجا سواپ انجام بدم. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که یه لیکویدیتی ایجاد بکنم. اما این بار این لیکویدیتی رو با توکنی که خودم ساختم میخوام ایجاد بکنم. روی اد لیکویدیتی میزنم. اینجا خب یکی از توکن ها رو اتریوم میذارم و اینجا توکنی که ساختم رو آدرسش رو وارد میکنم. این آدرس کانترکت توکن منه. اینجا این توکن رو اد میکنم و حالا با اتریوم و توکنی که ساختم یه مقدار لیکویدیتی ایجاد میکنم. البته ولت رو کانکت نکرده بودم، ولت رو کانکت میکنم. به طور مثال به اندازه 0.05 اتریوم و 500,000 تا توکن من لیکویدیتی ایجاد میکنم. خب روی ساپلای کلیک میکنم و تاییدش میکنم. خب الان این لیکویدیتی رو برای من ایجاد کرد. حالا برمیگردم تو قسمت سواپ. الان میخوام یه مقدار از توکن های خودم رو بفروشم و به جاش اتریوم بگیرم. خب اینجا من آدرس توکن خودم رو دوباره وارد میکنم که البته خب هستش الان توکنم و یه مقدار از توکن هام رو به اتریوم تبدیل میکنم. مثلا 10,000 تا از توکن هام رو به اتریوم تبدیل میکنم. خب الان این کار رو برای من انجام داد. حالا برعکس این کارم انجام میدم. به طور مثال به اندازه 5,000 تا توکن میخرم و این سواپ هم برای من انجام شد. خب این سراغ سایت بعدی. این سایت هم کار خاصی نیازی نیست بکنیم توش. خیلی ساده. اول کیف پولمون رو کانکت میکنیم و اینجا حتما چک بکنید که ولتتون روی سونیوم تستنت باشه.
اینجا کرییت رو بزنید، اینجا روی یوز تمپلیت کلیک بکنید، اینجا یه موضوع انتخاب بکنید، مثلا من میمو انتخاب میکنم. نکست رو بزنید، اینجا هم یه تایتل براش انتخاب بکنید. اینجا هم نیازی نیست خیلی تغییرات بدین. دوباره نکست رو بزنید، اینجا روی یوز پرزنت کلیک بکنید، این هم تغییری ندین، روی نکست کلیک بکنید، نهایتا روی کرییت کلیک بکنید. الان یه تاییدیه از من میگیره که خب من باید تاییدش بکنم. میریم سراغ سایت بعدی. توی این سایت شما میتونید یه دامنه یا اسم برای کیف پول خودتون روی شبکه سونیوم خریداری بکنید که خب من اینجا یه اسمی رو سرچ میکنم. اول باید کیف پولمو بهش وصل بکنم. خب من الان این اسمی که سرچ کردم رو میتونم بخرم. روش میزنم، میگه که برای چند سال میخوای. حالا من میتونم تعداد سالی که میخوام این رو خریداری بکنم رو اینجا وارد بکنم. مثلا من میزنم 3 سال و نهایتا روی ریجیستر کلیک میکنم. خب الان اون اسمی که میخواستم من تونستم بخرم. اینجا هم میتونم با زدن دکمه اکستند مقدار سالی که این اسم رو میتونم داشته باشم رو بیشتر بکنم. خب میریم سراغ سایت بعدی. اینجا کیف پولم رو کانکت میکنم. و این NFT که اینجا هست رو مینت میکنم. خب الان این NFT رو برای من مینت کرد. در نهایت آخرین کاری که باید بکنیم توی این سایت لیر تری که خب وقتی وارد سایت میشین اول باید کیف پولتون رو کانکت بکنید. و اینجا من روی کانتینیو کلیک میکنم چندین بار. این قسمت الان برای من تکمیل شد. توی این قسمت به من میگه که یه بریج باید به شبکه سونیوم بزنم که خب این کار رو من انجام دادم. الان باید 20 ثانیه صبر بکنم تقریبا که الان شد 15 ثانیه تا این دکمه رو برای من روشن بکنه و من به مرحله بعدی برم. خب این قسمت هم انجام شد. اینجا هم میگه که توی دیسکورد سونیوم عضو بشیم که خب قبلا این کار من انجام دادم. اینجا هم وریفای رو کلیک میکنم و این قسمت هم برای من انجام شد. تو قسمت آخر نیازه که شما یه خورده خیلی کم سرمایه روی شبکه اوپی داشته باشین، یعنی شبکه اپتیمیزم. در حد $1 هم اگر باشه کافیه. یعنی شما در حد $1 هم اگر روی شبکه اپتیمیزم اتریوم داشته باشین میتونید این قسمت رو انجام بدین. مبلغ زیادی رو نمیخواد. الان میخواد که من روی شبکه اوپی یه تراکنش بزنم. خب من روی سویچ تو اوپی مینت کلیک میکنم. الان شبکه منو سویچ کرد به شبکه اوپی. من یه مقدار کمی اتریوم روی این شبکه دارم. اگر شما اتریوم روی شبکه اوپی نداشتین از چند تا راه میتونید برای اینکه اتریوم به شبکه اوپی انتقال بدین استفاده بکنید. یه راهش اینه که خب اون صرافی که استفاده میکنید، حالا چه صرافی ایرانی باشه چه صرافی خارجی، از طریق همون صرافی بتونید اتریوم رو روی شبکه اوپی انتقال بدین. یا اینکه میتونید از یکی از سایت هایی مثل اوربیتر استفاده بکنید. من این سایت رو میارم الان. اینجا شما میتونید اتریومتون رو به فرض مثال از شبکه اتریوم به شبکه اپتیمیزم انتقال بدین. مثلا من میتونم مقدار اتریومی که الان رو شبکه مینت اتریوم دارم رو یه مقدارش رو بیارم روی شبکه اپتیمیزم.
و اینجا سند رو میزنم تا به شبکه آپتیمیز منتقل بشه. حالا یا از همین راه باید استفاده بکنید برای اینکه اتریوم رو به شبکه آپتیمیز انتقال بدین، یا از همون راه اولی که گفتم از یکی از صرافی‌هایی که استفاده میکنید اگر برداشت به شبکه آپتیمیز داره میتونید اتریوم رو روی اون صرافی خریداری بکنید و نهایتاً برداشت بزنید به شبکه آپتیمیز تا اون اتریوم رو روی شبکه آپتیمیز برای شما واریز بکنه. خب من برمیگردم به سایت لیر 3. نهایتاً وقتی شما اتریومتون رو روی شبکه آپتیمیز دریافت کردین، اینجا روی مینت کلیک میکنید تا این NFT رو مینت بکنید. خب الان این NFT برای من مینت شد و این کارم برای من انجام شد. روی کانتینیو نهایتاً کلیک میکنم. اینجا یه پروژه دیگه برای من آورده که خب دیگه نیاز نیست اینو انجام من بدم. خب فعالیت روی شبکه تستنت سونیوم به همین شکل بود که توی این ویدیو دیدین. حتما روی شبکه تستنت فعالیت بکنید. ممکنه حتی برای شبکه تستنت یه ایدراپ جدا در نظر بگیره شبکه سونیوم و خب میتونید حداقل از ایدراپی که برای شبکه تستنت در نظر میگیره شما استفاده بکنید. و اگرم ایدراپی رو برای شبکه تستنت در نظر نگیره قطعا میتونه امتیازش روی شبکه مینت سونیوم تاثیرگذار باشه. یعنی اون افرادی که روی شبکه تستنت فعالیت کردن قطعا میتونن امتیاز بالاتری داشته باشن نسبت به اون افرادی که فقط روی شبکه مینت فعالیت میکنن. پس ارزش اینو داره که روی شبکه تستنت سونیوم فعالیت بکنیم. همونطور هم که دیدین خیلی پیچیدگی نداره. اگر دقیقاً طبق اون چیزی که من انجام دادم انجام بدین، کار کردن با این شبکه راحته. هزینه‌ای هم برای شما نداره. حالا غیر از این تسک آخری که من انجام دادم و یه هزینه خیلی کمی داشت، بقیه تسک‌ها همونطور که دیدین هزینه‌ای نداشت و کاملا روی شبکه تستنت انجام شد و اون توکن هایی هم که ما گرفتیم تستی بود. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه و ممنون که تا انتهای این آموزش همراه من بودید.